یاد گرفتم هر اتفاقی که تو زندگیم افتاد و با آغوش باز بپذیرم، چون با اتفاقای زندگیم بود که بزرگ شدم. همیشه هر راهی رو که رفتم فقط برای به دست آوردن آرامش بوده و هنوز خیلی راه مونده که باید برم. تو این مسیر هر اتفاقی که برام افتاد، چه خوب و یا چه بد، هیچ وقت پس نکشیدم. فقط قوی‌تر شدم و به راهم ادامه دادم. سلام، من نیوشا هستم، یک بازیگر مهاجر. به کانال من خوش اومدین. امروز مصطفی رفته سر کار. بلند شدم، خونه رو جمع جور کردم. احساس کردم که وسط خونمون بعد از این دوره مریضی یه بمبی ترکیده. بمب رو اشتباهی جای دیگه زده بودن، تو خونه ما ترکیده بود. اصلا نگم براتون. اینا رو جمع کردم و اینا، ولی همچنان این سرماخوردگی، نمیدونم ویروس بود چی بود که همچنان همراه منه و یه گرفتگی صدایی هنوز من دارم. آبریزش بینی دارم و یعنی گلوم یه ذره هنوز دچار سوزش هستش. حالا از این چیزا که بگذریم، باید براتون بگم که امروز اومدم اینجا بشینم براتون صحبت کنم درباره چی؟ درباره این که یه سری ویدیوهای کوتاهی که من میذارم، چون تیکه تیکه است، کسایی که میان این شورت ویدیوها رو نگاه میکنن خیلی متوجه قضیه نمیشن و به خودشون این زحمت هم نمیدن که برن ویدیو بلند رو ببینن موضوع از چه قراره، در صورتی که اگر این ویدیو کوتاه پایینش یه کلیک کنن وارد ویدیو بلند میشن و اینقدر زود قضاوت نمیکنن و اینقدر زود در واقع برانگیخته نمیشن. حالا همه اینا رو بازم ول کنیم. من میخوام درباره چی براتون صحبت کنم؟ درباره مردم ترکیه و فرهنگ مردم ترکیه و اینکه من ایرانی چه چیزی دارم متفاوت یا مشابه توی این فرهنگ در واقع ترکا و خودمون میبینم. من اینجا اومدم توی یک در واقع کاغذ اینا رو دسته‌بندی کردم. میخوام براتون توضیح بدم که قضیه از چه قراره. اول از همه باید بگیم که خب درسته، بین ایران و مردم ایران و فرهنگ ایران و مردم و فرهنگ ترکیه خیلی شباهت ها وجود داره و البته که خیلی هم تفاوت ها وجود داره که شما اگر اونا رو ندونید خب به سختی میتونید با فرهنگ اونا و با اونا زندگی کنید. در واقع یک کسی که میاد تو ترکیه و با مردم ترک داره زندگی میکنه، خب باید یه شناختی نسبت به اونا و فرهنگشون داشته باشه. یعنی یواش یواش کلا تو محیط که بیاد اون تفاوت‌ها براش بارزتر میشه. مثلا نمونه اولی که بخوام براتون بگم اینه که مردم ترکیه خیلی کنجکاون. یعنی یه کنجکاوی دارن که برای منی که از ایران اومدم اینجا اینطوری بودم مازا فازا، یعنی چی؟ میدونید چی میگم؟ یعنی اینقدر این کنجکاوی مشخصه و دیده میشه. مثلا اون اوایل که من اومده بودم گفتم خدایا چرا اینا به همه چی کار دارن؟ چرا اینا راجع به همه چی از آدم سوال میپرسن؟ اصلا تو چی کار داری الان من دارم کجا میرم؟ اصلا تو چی کار داری من این دفتر رو چرا خریدم؟ راجع به همه چی ازتون میپرسن. میدونید چی میگم؟ این نمیتونیم بگیم بدیشونه ها، اصلا این نیست، این فرهنگشونه. میدونید چی میگم؟ دومین نکته اینه که خیلی صمیمیت زیادی دارن، صمیمیتی که حداقل من توی ایران این صمیمیت رو به این حد ندیدم. یعنی ما درسته که میگیم من با دختر خالم خیلی صمیمیم، اما یه حد و مرزی وجود داره. بازم حد و مرز ما باز با حد و مرزی که ترکا توی صمیمیتشون دارن لابد متفاوته، چون این صمیمیت باعث میشه که خب تو به خودت اجازه بدی که هر سوالی رو بپرسی دیگه. یعنی من میگم که این صمیمیت و این کنجکاوی در هم تنیده میشه و یک چیز میشه. یعنی جفتش منشأش چیه؟ همون صمیمیت است. چون تو احساس صمیمیت بیش از حد میکنی، پس میای سوال میکنی. در صورتی که مثلا ما توی ایران، مثلا من خانواده خودم رو بخوام مثال بزنم، خیلی سوالا رو از نزدیکترین آدمامون هم نمیپرسیم تا وقتی که خودش نگه. میدونی چی میگم؟ مثلا الان برادر من داره در میره بیرون، من ازش نمیپرسم تو کجا میری مگر اینکه خودش بگه. ولی اینجا اگه تو بری بیرون میگه کجا داری میری؟
به تو چی که من کجا میرم؟ میدونی چی میگم؟ ولی خب به مرور که اینجا زندگی میکنی این موضوع برات جا میفته و میفهمی که این از روی صمیمیت داره میپرسه و دیگه تو اون گارده رو نسبت بهش نمیگیری. مثلا الان طی این 1.5 سال که من اینجا بودم این قضیه کاملا که نه، ولی تا حدود زیادی برام جا افتاده، چون نمیتونم بگم کاملا. من 37 سالمه، من 37 سال با یه روند دیگه زندگی کردم. چطور میتونم طی 1.5 سال و 37 سال رو تغییر بدم؟ نمیشه. ولی خب سعی کردم کنار بیام با قضیه دیگه. اوکی اینا این مدلی هم باشه، تا حدی که منو آزار نده من قبولش میکنم. قاعدتا هم تا اون حد نیست، یعنی تا حد آزار دهنده نیست. فقط مثلا تو خیابون که میرین یه دونه ولاگ گذاشتم، خانومه به من و مصطفی رو داشتیم پیاده میرفتیم بریم سوار اتوبوس شیم، گفتیم آره از این ایستگاه اتوبوس بریم و اینا، و خانومه دنبال ما افتاده بود کجا میخوایم برید؟ به تو چه، ما کجا میریم؟ من مثلا جوابشو ندادم و مصطفی جوابشو داد، گفت آره میخوام بریم فلان جا اینا. گفت نمیخواد سوار اتوبوس شین، یه ایستگاه، این یه ایستگاه پیاده برین بعد میرسی فلان. بعد یهو مصطفی منو برداشت پیاده رفتیم، یه ایستگاه پیاده رفتیم، بعد از ایستگاه بعد سوار اتوبوس شدیم. گفتم تو چرا این کارو کردی؟ به خانومه چه که ما کجا میریم؟ برای چه همچین سوالی همو پرسید؟ بعد گفتش که نه دیگه اون خواسته محبت کنه. میدونی میخوام بگم که مثلا الان تو اینجا نگاه کن، ببین مصطفی داره میگه که نه اون خواسته محبت کنه، یعنی ناراحت نشد از این کاری که اون خانومه کرد. ولی من گارد گرفتم، به تو چه؟ برای چی میپرسی؟ اصلا به تو چه که من کجا میرم؟ اینه که خب من هر چقدر بگم من خودم آپدیت کردم بازم هنوز جا داره. یعنی میگم که نمیشه 37 سال تو 1.5 سال تغییر داد. مثلا من نسبت به سوالای آدما اینجا یه ترفندی رو تو ذهن خودم قرار دادم که یا نشنو یا با لبخند و یا یه جمله مناسب رد کن بره. میدونی چی میگم؟ یه مورد دیگه ای که باید بگم که ترکا به نسبت ما ایرانی‌ها، یا حداقل میتونم بگم ایرانیای دایره اطراف من توی ایران، کسایی که من دور و برم بودن، خیلی کمتر دروغ میگن. یعنی ترکا آدمای دروغگویی نیستن نسبت به آدمایی که من توی ایران دور و بر خودم داشتم. حالا همتون نیان گارد بگیریم. من بر اساس تجربه و زندگی شخصی خودم، تجربه شخصی خودم، آدمای اطراف خودم، اصلا کلا دارم بر اساس تجربه شخصی خودم صحبت میکنم. من این ویدیو رو راجع به هیچ کل آدما صحبت نمی کنم، چون اصلا این منطقی نمیشه. ممکنه شما با یه قشر دیگه ای از آدما در ارتباط باشین، یه مدل دیگه ای ببینین. من دارم تجربه شخصی خودم رو به شما میگم. بنابراین من میتونم به جرئت بگم که آدمایی که اینجا اطراف من قرار دارن نسبت به آدمایی که توی ایران در اطراف من قرار داشتن خیلی کمتر دروغ میگن، یا میتونم بگم مثلا دروغ نمیگن. خیلی هاشون اصلا دروغ بلد نیستن. یه بار داشتم نمیدونم چی بود، گفتم که مصطفی به دوستت ما دعوت بودیم جایی، بعد گفتم که نمیخواستیم بریم. گفتم مصطفی بگو که نیوشا مریضه ما نمیاد. گفت وا چرا بگم نیوشا مریضه؟ خب میگم نمیخوایم بیایم. میدونی این خیلی خوبه، این خیلی قشنگه که تو بتونی راحت حرفتو بزنی و طرفم بپذیره. ما نه، تو ایران اگر دعوت باشیم باید 6 تا دروغ به هم بسازیم که طرف بیخیال ما بشه، بعد میفهمن که ما دروغ گفتیم، بعد میگه دیدی دروغ گفت نیومد. یعنی یه سری مسخره است، اینا مسخره است به نظر من. یه مورد دیگه ای که ما ایرانی‌ها داریم اینه که سعی میکنیم مسائلمون رو پنهان کنیم، که این باز برمیگرده به همون دروغگوییه ها. پنهانکاریم، ولی اینا من خیلی پنهانکاری نمیبینم، که همین پنهانکاری هم باز برمیگرده به همون صمیمیته. تو وقتی با یه عده صمیمی باشی و بدونی که بهت دروغ نمیگن، خب تو هم میتونی به راحتی باهاشون صاف و صادق باشی. چه بسا که به تو کمک میکنن، یعنی بعد تو نمیخوان تو رو ریشه بزنن، بهت کمک میکنن. اینا مواردیه که به نظرم تو زندگی خیلی مهمه
و ما آدما خیلی وقتا که از زندگی میگیم وای زندگی چقدر سخته، زندگی چقدر بد شده، به خاطر اینکه ما آدما بد شدیم. میدونی چی میگم؟ بازم دارم میگم اینا همه تجربه شخصیه و من راجع به همه مردم صحبت نمی کنم. خب درسته، من اینجا ازدواج کردم، یه خانواده دارم، یه خانواده ترک دارم که در واقع ازشون فقط عشق و محبت دریافت میکنم و بیشتر از این یعنی نمیتونستم عشق ببینم. میدونی اینقدر مهربونن و درستکارن. این خیلی مهمه. و تا جایی هم که دیدم مثلا 2 تا دیگه از دوستام هم اینجا ازدواج کردن، اونا هم همین نظر دارن. خانواده همسرشون همینجور عشق و محبت فراوان بهشون میدن و خیلی آدمای خوبی هن. هیچ بدی من نشنیدم تا به امروز. حتی از دوستایی که مجردن و اینجا مثلا دوست پسرای ترکم دارن، من هیچ بدی نشنیدم. میدونین اینا در واقع نه تعریفه نه انتقاده، اینا فرهنگ یه ملته، اینا در واقع فرهنگ ترکاست. ما نمیتونیم بگیم بده یا خوبه. منی که اومدم توی این کشور دارم زندگی میکنم، منی که برگزیدم توی اینجا زندگی کنم، باید خودم رو آپدیت کنم. بنابراین من میام سعی میکنم خودم رو مطابق چیزایی که میبینم در واقع خودم رو وفق بدم و کم کم این قضایا در ما هم رخنه میکنه و برامون عادی میشه. این نظر منه. مردم ترکیه خیلی مهمون نوازن، خیلی صمیمیان و یه مورد دیگه‌ای که دارن اینه که اصلا تجملاتی نیستن. میدونی همیشه یه قشری وجود داره که با بقیه متفاوته، با بقیه فرق میکنه. من راجع به اون قشر و اقلیت صحبت نمی کنم، من درباره اکثریت صحبت میکنم. اکثریتی که من اینجا میبینم اصلا تجملاتی نیستن، اصلا براش مهم نیست تو خونت چه شکلیه، ماشینت چه شکلیه. حالا میگم که باز اون قشر خاصه همیشه وجود داره. ما درباره اکثریت مردم میگیم و خیلی راحت زندگی میکنن. ضمن این که باید اینجا بهتون توضیح بدم که ترکیه بله همچنان از ایران برای من ایرانی خیلی بهتره، اما برای من ایرانی که حداقل یه درآمدی دارم و میتونم اینجا زندگی کنم، نه اینکه با جیب خالی بگیم آقا خوب برو ترکیه از ایران بهتر. نه، هر جای دنیا باید پول تو جیبت باشه که بتونی راحت زندگی کنی. اما ترکیه خب تو با همون میزان پولی که مثلا حالا یه مقدار بالا پایین تو ایران داری، اینجا میتونی یه زندگی یه ذره بهتر و راحت‌تر رو داشته باشی. در واقع ترکیه هم مثل ایران دچار تورم خیلی خیلی بالایی شده و همین امروز دلار نزدیک هر $1 دلار آمریکا برابر 30 تل است. یعنی هر $100 حدود 3000 لیره. 3000 لیر نزدیک 6 میلیون تومان میشه. میدونی چی میگم؟ یعنی اقتصاد این کشورم رو به زواله. یعنی رو به زوال نه، قشنگ نابود شده و هر روز داره بدتر میشه. خیلی مشابه ایرانه، با این تفاوت که این کشور خب چیزی که داریم میبینیم منابعی هم نداره. میدونی چی میگم؟ باز ایران یه سری منابع خیلی خفن داره که هیچ جای دنیا نداره، ولی اینجا این منابع هم نداره. حالا این تورمه، این مردم چجوری با این شرایط دارن زندگی میکنن واقعا خیلی سخته. همه میان میگن که آی تو اگه میگی فلان چیز اونجا گرونه، خب درآمدشون هم بسنج. من تو چند تا ویدیو قبلی توضیح دادم که درآمد کارگری اینجا چقدر دیگه، کرایه خونه چقدر دیگه، و نمیتونن زندگی کنن، خیلی سختشونه. حالا من نمیام دایه بهتر از مادر بشم، من همون سنگ ایران رو به سینه بزنم برام کافیه، ولی خب دارم جایی که زندگی میکنم، مردمی که دارم میبینم، درباره اونم میام میشینم اینجا با شما حرف میزنم. چون چه فرقی میکنه؟ انسان انسانه. این انسان برای من معنی همون انسانی رو میده که توی ایران داره زندگی میکنه. میدونین چی میگم؟ بنابراین خب منم ناراحت میشم جایی که دارم زندگی میکنم خیلی از آدما به سختی دارن زندگی میکنن که حالا من نمیتونم اینجا کاری کنم، نمیتونم تریبون دستم بگیرم حرفی بزنم. خودشون دارن کسایی که تریبون به دست باشن
که حالا نمیدونم میگیرن نمیگیرن خودشون میدونن، ولی به شما اطلاع رسانی که میتونم بکنم حداقل که یه تأثیری تو روند مهاجرتتون مثلا به ترکیه شاید داشت، شاید براتون این اطلاعات مفید بود، شاید با مقدار پولی که میخواستی بیای تونستی تحقیقات بیشتری کنی، یه کار دیگه اینجا بکنی. این اینجا ضبط بشه که ما این ویدیو رو چه تاریخی داریم در واقع ضبط میکنیم و آپلود میکنیم. این ویدیو توی ماه دسامبر و سال 2023 میلادی ضبط شده. چون قیمت دلار و اینا رو گفتیم، فردا مثلا یه سال دیگه یکی نیاد بگه الان قیمت اینه تو اینو گفتی. میدونید توی ترکیه همچنان یه سری آزادی‌های نسبی وجود داره که مسلماً باعث میشه که بگیم از ایران خیلی بهتره، اما برای یه ترکیه تموم شده است. میدونی چی میگم؟ مثلا اگه به یه ترک بگی که خب نه ترکیه خیلی خوبه اینا، میگه نه بابا در برو فرار کن برو یه جا دیگه، ترکیه تموم شده. قطعاً که تفاوت‌هایی اینجا با اروپا داره، هممون اینو میدونیم، ولی خب همه نمیتونن برن اروپا. میدونی چی میگم؟ بنابراین کسی که اومده باشه ترکیه قطعاً اینو میدونه که خب اینجا به هر حال یه پله از ایران بالاتره. میتونم بگم که بالاتره برای زندگی راحت تر بالاتره. میتونیم بگیم که ترکیه برای یه ایرانی حداقل یه پله بالاتره، راحت تر میتونه زندگی کنه، اونم اگه درآمد خوبی داشته باشه. گفتم باید یه درآمد نسبی خوبی داشته باشه، اینو یادمون نره. من اینجا خیلی ایرانی‌ها رو میبینم که با سرمایه اومدن، کار ایجاد کردن، موفق بودن و باعث افتخار هستن. یه سری از ایرانی‌ها رو میبینم که اومدن خونه خریدن و شهروندی ترکیه رو گرفتن، درآمدشون مثلا از ایران میاد و به راحتی دارن اینجا زندگی میکنن. یه سری از ایرانی‌ها رو میبینم که اینجا خونه اجاره کردن، با خونه اجاره‌ای اینجا زندگی میکنن، اقامت گرفتن، شهروندی نگرفتن. یه سری از ایرانی‌ها رو میبینیم که توی کارخونه ها نمیدونم اینجور جاها مشغول کار و کارگری هستن، اینجوری زندگیشون رو اداره میکنن. یعنی مدل‌های مختلف اینجا دیده میشه که هر کی به نوعی ترجیح داده که اینجا اینجوری زندگی کنه ولی تو ایران زندگی نکنه و هیچ کدوم رو نه ما میتونیم بگیم بده نه میتونیم بگیم خوبه، فقط داریم میگیم که اینها وجود داره در اینجا. و اینو یادتون باشه اگه ترکیه برای کار کردن خواستیم بیان حتما زبان ترکی بدونین، چون زبان انگلیسی اینجا اونقدر کاربرد نداره. یعنی اونقدر که باید بدونن نمیدونن، خیالتون راحت. یعنی فقط با زبان انگلیسی کارت راه نمیفته. بنابراین زبان ترکی اگر بدونی هم میتونی کار پیدا کنی، هم میتونی اگه بخوای وارد دانشگاه ها بشی. خب خیلی جلوتره دیگه. خلاصه مطلب این که من اومدم یه سری خصوصیات در واقع رفتاری و اخلاقی و فرهنگ مردم ترکیه رو اینجا براتون بگم و چیزایی که خودم تجربه شخصیم کسب کرده بودم صلاح دیدم اینجا براتون عنوان کنم، شاید به کارتون بیاد. و اینکه بگم که مرسی که با من همراه هستین. لایک و کامنت یادتون نره. سابسکرایب اگه نداری منو همین الان سابسکرایب کن و امیدوارم که بتونم در ادامه براتون ولاگای خیلی قشنگی بسازم و شما همچنان همراه من باقی بمونین. مرسی، دوستتون دارم. یا عالمه.